خب الان بریم روی تنظیمات لول. تنظیمات لول چجوری و کجا اتفاق میفته؟ من یکی از لول ها رو انتخاب میکنم. قبل از اینکه برم در قسمت پراپرتیز و دیتا تایپ بزنم تنظیماتش انجام بدم، بحث تغییر ارتفاع و جابجایی اینها رو ببینیم به چه صورت اتفاق میفته. خب ابتدا اینکه تمام لول ها بعد از این رسم میشن از طریق این هندلی که اینجا هست و قفلی که اینجا هستش قفل شدن و هم دیگه، به طوری که من اگر یکی از اینها رو جابجا بکنم، حالا فرق نمیکنه هر کدوم از اینها رو شروع کنم به جابجا کردن، همه با هم دیگه جابجا میشن و فرق هم نمیکنه چه از این ور و چه از قسمت سمت راست و چپ. حالا من شروع کنم به جابجا کردن، اون لول ها با اون جابجا میشن. یه نکته این که ما یک علامت حالت زیگزاگی اینجا داریم که اگه ما روی این کلیک کنیم لول از حالت مستقیم خارج میشه. این چه کاربردی داره و کجا کاربرد داره؟ من فرض میگم یه لول، حالا تو تب استراکچر یا آرکیتکچر فرق نمیکنه، من یه لول فرض کنید روی 70 سانتی متر اینجا ترسیم میکنم. خب این دو تا لول خیلی به هم دیگه نزدیک میشن. در خصوص نامگذاری هم من اگر که ببینید اینجا خب لول ها به ترتیب رفتن جلو، لول بعدی رو 6 ترسیم کرده که اگه بخوام تغییر نام بدم کفایت میکنه که روی این دابل کلیک کنم و مثلا فرض کنید بگم که لول 70 سانتی متر، اسمش رو بذارم لول 70 سانتی متر. من عذرخواهی میکنم دستم یه لحظه لرزید. 70 سانتی متر یک حرف دیگری گذاشتم این قبول نمیکرد. اینجا یک پیامی بهم میده، میگه این تغییر نام شما صرفا میخواد اینجا اتفاق بیفته یا نه توی لول ها هم اعمال بشه که وقتی من بزنم اینجا شما میبینید. حالا من لول 6 رو از روش برمیدارم. خب دوباره یس، خب شد لول 70 سانتی متر. فقط اینجا یکم شلوغ شد کار من و من نمیتونم کامل و دقیق این رو ببینم و یا احیانا ادیتی داشته باشم. کافیه روی این زیگزاگ بزنم و روی این هندل کلیک کنم و جایی که میخوام این رو بیارم و قرارش بدم. حالا اگر قاعدتا اینو بخوام جابجا بکنم که فقط صرفا به صورت عمودی جابجا میشه و اگر بخوام خود این رو جابجا بکنم انتخابش میکنم. اگر بخوام خود این رو جابجا بکنم به صورت منفک از بقیه قابل جدا شدن است. اگر بخوام حالا اینجا من اینو کنترل زد میزنم برمیگردم سر جاش، فرض کنید این لول 1 رو بخوام جابجا بکنم و اینا در راستای هم قرار بگیرن و این نسبت به بقیه جدا بشه، کافی این قفل رو من باز بکنم و روی این کلیک بکنم، اینجا کلیک میکنم قفل رو باز میکنم و این رو جابجا میکنم. این جابجایی باعث میشه که خب بقیه لول های من تغییر نکنه، از همین سمت هم به همین شکل. نکته دیگه این که من اگر روی یکی از لول ها کلیک کنم و اینجا کلیک راست رو انتخاب بکنم، خب من میتونم سمت راست و اینها هم این اصطلاحاً سیمبل یا علامت رو داشته باشم. اگر بخوام رو همه همزمان داشته باشم کفایت میکنه که روی یکی از لول ها کلیک کنم، در قسمت ادیت بیام و اینجا این تیک رو بزنم. وقتی اوکی کنم تمام لول های سمت راست من هم این سیمبل رو خواهند داشت. خب اما حالا من چطوری میتونم ارتفاع این رو بعد از اینکه زدم جابجا کنم؟ خب یک راه حل اینه که من بیام اینجا، خب نوشته 1.4 متر هستن، 8 متر، بیام از اینجا تغییر بدم. خب اینجا دارن نسبت به لول کف و لول 0 دارن رقمشون گذاشته میشه. مثلا من اینجا میذارم روی 18 متر. یا میتونم بیام اینجا بینشون یک علامت هندلی ظاهر میشه که خب ارتفاعی بینشون نشون میده از این لول، یعنی لول 4 تا لول 5 6 متر هست و خب لول 3 تا لول 4 هم 4 متر. من رو لول بالایی انتخاب میکنم، اینجا 4 متر رو فرض میخوام بکنم 5 متر، بعد 5 میذارم و 5 متر جابجا میشه. اما این تغییر لول ها از اینجا هم امکان پذیره. اینجا فرض کنید ببینید نوشته به 8 متری رسیده، من اینجا بیارم بزنم فرض کنید روی 9.5 میاد روی 9.5 متر قرار میگیره. چون من حالا یو ان که بردم 2 دسیمال ساپورت میکنه، گرد کرده به عدد 10. من یو ان رو میزنم در قسمت لنز، دسیمال رو روی 2 میذارم، حالا یک هم میذاشتم کفایت میکرد، میزنه 9 متر و 50 سانت اینجا برای من نمایش میده. اما دیگر تنظیمات، من روی لول کلیک میکنم، قسمت ادیت تایپ رو اینجا انتخاب میکنم. اینجا یک سری تنظیماتی داریم. بحث کانسترین مربوط به دستگاه مختصاتی میشه که حالا در درس بعدی بهش خواهیم پرداخت به صورت مفصل. بحث لاین ویت هستش که خب ما تو جلسات قبل هم داشتیم. بحث ضخامت خط ما هستی که فرض کنیم الان بیام روی 5 بزنم، ضخامت بیشتری رو خواهم داشت. حالا من زوم کنم ضخامت کاملا قابل مشاهده هستش. من دوباره روی یکی از الیویشن ها انتخاب میکنم ادیت تایپ. بحث رنگش هست، ما میتونیم از همینجا رنگش هم تغییر بدیم. اینجا اوکی اپلای میکنم، رنگ‌ها تغییر کرد. بحث پترن هست، این خب خط چین ها میتونه حالا به شکل‌های مختلفی
نمایش داده بشه برای ما. بحث خود این سیمبل سیرکل هستش که من اینجا میتونم حالا تغییرش بدم به یه شکل دیگری. الان من اینجا رو حالت نو بابل گذاشتم، یعنی کلا سیمبل اینجا نداشته باشه و اینجا به صورت سیرکلی که حالا اینجا موجود است. آیا من میتونم سیمبولی ببین اضافه بکنم یا خودم حتی بسازم؟ بله، شما میتونید سیمبل های رو اضافه کنید. حالا میتونید یا از اینترنت دانلود بکنید. من حالا یه نمونه رو من اینجا لود میکنم، درگ اند دراپ که بکنم روی رویت من لود میشه و اگر روی لول مربوطه انتخاب کنم ادیت بزنم، اینجا تو قسمت سیمبل یک سیمبل جدید برای من اینجا اضافه شده که اگه اوکی کنم خب سیمبل های من تغییر میکنه در دو طرف. ولی حالا من چطور میتونم بسازم؟ برای ساختنش کفایت میکنه شما به قسمت فایل نیو فامیلی برید. این سیمبل ها یک نوع فامیلی هستن. در قسمت انگلیش میریم که حالت متریک باشه، در قسمت انوتیشن و دنبال گزینه به نام متریک لول هد میگردیم. خب این رو من انتخاب میکنم. حالا یک صفحه اینجا باز میشه. خب ابتدا یک توضیحات اینجا نوشته، من اینو پاک میکنم و یه خطی هم اینجا دارید، این خط هم پاک میکنم که نیازی بهش نباشه. یون کیبوردی میزنم و اندازه رو به متر تغییرش میدم که بتونم کنترل بیشتری داشته باشم روی ترسیمات خودم. اینجا از قسمت کرییت یک لاینی رو فرض من اینجا ترسیم میکنم. خب حالا میتونم یک پترن ریژنی هم براش قرار بدم. حالا اینها رو در درس‌های آتی انشالله به طور کامل براتون توضیح خواهم داد. خب الان من چنین شکلی رو دارم، یک لاینی هم اینجا میذارم به عنوان خط مرجعش. خب حالا من اینو تو پروژه لود میکنم، لود پروژکتی که بزنم و چون سیو نکردم به عنوان فامیلی یک به احتمال زیاد اینو خواهد شناخت. روی یکی از لول ها انتخاب میکنم ادیت تایپ و اینجا اگر روی سیمبل بیام میبینید که به عنوان فامیلی یک اینجا ظاهر شده و اون چیزی که اینجا ساختم خب اینجا ظاهر شد. چون اندازه خیلی بزرگ بود اینجا خیلی بزرگ نمایش داده میشه. من اینجا اینو انتخاب میکنم و یک کمی اینو کوچکترش میکنم. چیز کوچکتری اینجا بسیار کوچکتر ترسیم میکنم. و مجددا لود. خب اینجا لود میکنم، ببینید بلافاصله رو کار من اعمال میشه و یک سیمبل کوچکتری رو هم اینجا دارم برای کار خودم.